سلام بچه‌ها، به چنل کندی پارتی خوش اومدین. امروز اومدم با 5 تا عجیب ترین، خوشگل ترین و شاید مشکوک ترین خوراکی که تا تو عمرتون ندیدین رو با هم آنباکس کنیم. خب بچه‌ها، خوراکی اولمون این سرمه ژله خیلی باحاله. اینو ما وصل کنیم به خودمون، ژله بزنیم توی خودمون. بریم با هم تستش کنیم ببینیم چه مزه خوراکی. خودم خیلی هیجان دارم برای اینکه تستش کنم. خیلی بوی خوبی داره. اینو ببینید این شکلی رو میزنیم روش، اینطوری میخوایم خودمون ژله تست کنیم. خیلی خوشمزه است. از 10 بهش 8 میدم. خوراکی دوم سوشیه، اونم بدون ماهی، بدون برنج، فقط با پاستیل تستش کنیم. خیلی بوی خوبی داره. مارشمالو خیلی باحاله. پاستیل هم روش. خب بچه‌ها، برای اینکه ویدیومون چالشی تر و باحال‌تر بشه که این سوشی رو با سس ترش انار و پودر جرقه خیلی باحال با طعم نعنایی تستش کنیم ببینیم چه مزه‌ای میشه. اومدین؟ از همین الان داره جیز جیز صدا میده. بریم تستش کنیم. خیلی خوشمزه شد. مارشمالوش خیلی شیرین بود، پاستیلش هم خیلی طعم خوبی داشت، بافتش هم خیلی نرم بود، خیلی خوشمزه بود. نمیتونم بگم از 10 بهش 10. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. برای تست بقیه خوراکی عجیب غریب باحال خوشمزه پارتی بعدی ما رو ببینید، نظرتون رو برامون کامنت کنین، لایک و سابسکرایب یادتون نره. همراه ما باشید با ویدیو بعدی. مرسی. فعلا.